سلام مجدد ادامه میدیم با اکستره B یونیت 10 کافه کرم 2. این مکالمه بین برنار پیوو، اندره کنت سپونویل و مارک سوته هستش. Bernard Pivot. Est-ce qu'on peut se dire, après toutes les raisons que vous venez de donner, qu'il y a aussi un effet de la crise, c'est-à-dire la crise, les affaires, le chômage, une sorte de mélancolie des gens qui fait qu'ils ont envie de se poser à eux-mêmes des vraies questions et qu'ils se tournent vers les philosophes. Est-ce qu'on peut se dire اینجا se dire یه فعل رفلشی هستش، یعنی فعل هایی که به خود آدم برمیگرده. دو تا قسمت داره، se به علاوه مصدر فعل، مثلا se laver، se lever، se dire که در واقع به خود آدم برمیگرده. اینجا میگه آیا میتونیم بعد از تمام این دلایلی که آوردید، توت لغزون، تمام همه دلایلی که گفتید، تأثیر بحران هم ندونن که یک تأثیری بحران داره، یعنی ستادیر یا به عبارت دیگه یا یعنی لکریز بحران، لزافر وقتی که لزافر افر در حالت جمعیات مربوط میشه به فساد سیاسی، فساد در دنیای سیاست که خودش این پایین براتون توضیح داده بیشتر که گفته چی؟ les affaires au pluriel وقتی که در جمعیات. Ce mot fait allusion aux problèmes de corruption du monde politique qui ont donné lieu à des enquêtes et des procès که باعث تحقیقات و محاکمه میشه. پس فساد در جهان سیاست که باعث تحقیقات و محاکمه میشه. پس اینجا میگه بحران، فساد سیاسی، le chômage بیکاری، une sorte de mélancolie. ملانکولی در زبان فارسی من فکر کنم میشه مالی خولیا، ولی حالت افسردگی و ناراحتیه. حالا اگر که شما یه ترجمه بهتری برای این کلمه دارید حتما میتونید توی کامنت ها برای من بذارید و به بقیه هم کمک میشه. پس میگه که یک جور حالت پریشانی، افسردگی مردم که اونا تمایل پیدا میکنن به پرسیدن یه سری سوالات از خودشون، سپوزه. خب پس این هم دوباره ورب رفلشی هستش که برمیگرده به خود آدم. پس این افراد این تمایل رو دارن، ils ont envie، تمایل رو پیدا میکنن که از خودشون سپوزه à eux-mêmes، دوباره eux-mêmes یعنی خود آدم، خود اونها، خب که بپرسن از خودشون سوالات واقعی که et qu'ils se tournent vers les philosophes که در واقع به فیلسوف ها روی میارن، برمیگردن به طرف فیلسوف ها، کسایی که فلسفه میخونن یا یاد میدن. میگه اندره کنت سپونویل c'est vrai qu'au fond، میگه درسته که در نهایت quand tout va bien وقتی که همه چی خوبه، همه چی خوب پیش میره، quand tout va bien یعنی وقتی همه چی خوب پیش میره، on peut être au fond، دوباره میگه میتونیم در نهایت moins besoin de réfléchir، کمتر نیاز به فکر کردن داریم. et quand tout va mal و وقتی که همه چی بد پیش میره، ou quand les choses se déstabilisent و وقتی که همه اوضاع یا چیزها، وقتی که چیزها بی ثبات هستن، quand on ne voit pas d'issue، issue خودش خروجیه،
ولی اینجا وقتی به معنی اینه که وقتی راه حلی نمیبینیم. quand la politique ne répond pas، وقتی که سیاست جواب نمیده، ou quand la religion ne répond plus، و یا وقتی که مذهب یا دین جوابی نداره، دیگه جوابی نداره. ne répond plus، plus رو همیشه به معنی دیگه ترجمه کنید. quand la religion ne répond plus، وقتی که مذهب دیگه جواب نمیده، les gens sentent davantage le besoin de philosopher. مردم احساس بیشتری به فلسفه پیدا میکنن. Bernard Pivot. Et vous alors, est-ce que vous êtes l'inventeur du café philosophique d'aujourd'hui, Marc Sauté؟ میگه و شما و et vous alors، میگه خب پس شما آیا مخترع، inventaire میشه مخترع، آیا مخترع کافه های یا قهوه خانه های فلسفی امروزه هستید؟ مارک سوته. مارک سوته میگه چی؟ بذارید سفر بیارم براتون پایین. Mon seul mérite est d'avoir au fil des semaines accepté de débattre philo à l'improviste avec des inconnus. Et de là est né le café, ce rendez-vous régulier qui ensuite a fait fortune. Mon seul mérite یعنی لیاقت یا افتخار. میگه تنها افتخار من اینه که mon seul mérite est، گم کردم ببخشید جمله، et au fil des semaines، در طول هفته ها، در طی هفته ها، accepter de débattre philo مخفف فیلوزوفی میشه، فلسفه، à l'improviste، توافق کردم، یعنی accepter میشه توافق کردن دیگه، توافق کردم درباره فلسفه به طور غیر منتظره، یعنی à l'improviste میشه غیر منتظره، avec des inconnus، به طور غیر منتظره با غریبه ها، inconnus میشه غریبه، بحث کنم. accepter de débattre میشه بحث کردن. از خود اونجا هم داشتیم دیگه، دبا مناظره، بحث، گفتگو، débattre فعلش هستش، فعل بحث کردن. et de là est né le café، و از اونجا قهوه خانه به وجود آمد. ce rendez-vous régulier qui ensuite a fait fortune، این قرار ملاقات منظم که پر رونق شد، که بعدها پر رونق شد. mais que des gens se réunissent pour parler de philosophie, au fond, je ne peux pas être contre. Ma perplexité, disons, c'est le modèle socratique, c'est-à-dire des gens qui discutent en espérant que la vérité va jaillir, comme ça, de la rencontre des intelligences, en faisant l'économie de tout enseignement. میگه mais que des gens se réunissent. حالا اینکه مردم دور هم جمع میشن تا درباره فلسفه صحبت کنن، در نهایت ضدش نیستم. میگه اساسا نمیتونم مخالفش باشم. ما perplexité، تعجب من، بگیم بگیم سه الگوی، میگه تعجب من بگیم الگوی سقراطیه، c'est-à-dire به این معنا یعنی des gens qui discutent en espérant que la vérité va jaillir، افرادی که به امید اینکه حقیقت فرو بریزه، همینطوری comme ça، de la rencontre des intelligences، با دیدار
روشنفکران en faisant l'économie de tout enseignement با اینجا میشه بگیم با هیچ جور آموزش یا با صرفه جویی در آموزش. Bernard Pivot, comment expliquez-vous ce succès؟ این موفقیت رو چطوری توضیح میدید؟ Il y a la liste de tous les cafés de philosophie. لیستی از تمام کافه های فلسفه‌ای وجود داره. C'est incroyable. باور نکردنیه. Ça se multiplie. multiplier یعنی ضرب در شدن یا بیشتر شدن، یا میگه که تازه بیشترم داره میشه. Vous ne pensez pas qu'il y a autre chose؟ فکر نمی کنید چیز دیگه ای هم وجود داشته باشه؟ Il y a un besoin d'un lien social qui se manifeste. یه نیاز به یک پیوند اجتماعیه که خودشو داره نشون میده. منیفسته یعنی خود رو نشون دادن. دوباره اینجا میبینید منیفسته هستش، یه ورب رفلشی هستش که به خود برمیگرده. پس میگه داره خودش رو نشون میده. c'est-à-dire به این معنا یا به عبارت دیگه یا یعنی on va dans les cafés، میریم به قهوه خانه ها. c'est l'heure de la messe. la messe دعای کلیسا رو بهش میگن مس. حالا کلمه دقیقش رو توی فارسی نمیدونم، اگر که شما میدونید توی کامنت ها برای من حتما بذارید. پس میگه میریم قهوه خانه ها وقتی که زمان دعای کلیساست. on va plus à la messe، دیگه به کلیسا نمیریم. on va au café philosophique، میریم به قهوه خانه های فلسفه‌ای. on va میریم. on chante le karaoke برای دوستانی که نمیدونن وقتیه که براتون توی همین بارها یا قهوه خونه ها آهنگ رو میذارن بدون آوازی که روشه، بدون کلمات. بعد با اون آهنگ کلمات روی صفحه رد میشه و شما باید که با اون آهنگ این کلمات رو مثل خود خواننده بخونید. بهش میگن کراوکه. پس میگه که on chante le karaoke میخونیم. on défile dans la rue در خیابان راهپیمایی میکنیم. défiler یعنی راهپیمایی کردن. c'est-à-dire les gens ont besoin de se rassembler، یعنی اینکه مردم نیاز به جمع شدن رو دارن. خب پس این هم از این بخش. بریم سراغ تمریناتش. تمرین مربوط به این مکالمه اکستره ب. کی parle؟ برنارد پیوو، مارک سوته و اندره کونت اسپونویل. پس باید که بگید که این سه تا جمله پایین رو کدوم یکی از این سه نفر گفته. J'ai discuté de philosophie avec des personnes que je ne connaissais pas et ces discussions sont devenues habituelles. J'ai discuté، من صحبت کردم. پس کمپوزه هست. شما کاری که باید بکنید اینه که توی تمام این متن‌ها برای اینکه برگردید به گرامر این درس، توی این متن‌ها پیدا کنید که کدوم یکی از این فعل‌ها مربوط به پس کمپوزه، امپارفه، کندیشنل پرزنت یا کندیشنل پاسه که همه اینا رو که خوندیم، یا حتی اگر که ببینید که ژروندیف توی هیچ کدومشون هست یا نه و بهتون خیلی کمک میکنه. پس میگه که من صحبت کردم، من درباره فلسفه با کسانی که نمیشناختم. je ne connaissais pas با des personnes میشه کسانی که je ne connaissais pas نمیشناختم. من درباره فلسفه با کسانی که نمیشناختم صحبت کردم و این بحث ها عادت شدند، به عادت تبدیل شدند، به آره دیگه sont devenus habituels، به عادت تبدیل شدند. بعد ببینید که کی اینو گفته. این رو کی گفته؟
مارک سوته که خودش فیلسوف هستش. Le nombre de cafés philosophiques augmente rapidement. تعداد قهوه‌خانه های فلسفی با سرعت افزایش پیدا میکنن. augmente یعنی از افزایش پیدا کردن، rapidement یعنی با سرعت. Leur succès signifie aussi que les gens ont besoin de se rencontrer. موفقیت آنها به معنی اینه که مردم نیاز دارن که با هم ملاقات کنن. se rencontrer دوباره فعل ورب رفلشی هستش، برمیگرده به خود آدم یا خود اون اشخاص. این رو کی گفته؟ اینو برنار پیوو. Plus les choses vont mal, plus on a besoin de réfléchir pour trouver des réponses aux problèmes. هر چقدر چیزها les choses میشه چیزها بد پیش میرن، plus on a besoin de réfléchir بیشتر نیاز داریم به تفکر pour trouver برای پیدا کردن des réponses aux problèmes برای پیدا کردن جواب به مشکلات. کی این رو گفتش؟ این رو آره آندره کونسپانویل گفت توی پاراگراف دوم بودش. اوکی. بریم بخش بعدی پایین تر هستش اینجا. Numéro 3. Dans sa première réponse, André Comte-Sponville explique pourquoi la philo est populaire. در اولین جوابش آندره کونت-اسپانویل توضیح میده که چرا فلسفه محبوبه. repérez les mots پیدا کنید کلمات la crise بحران، le déclin کاهش، l'illusion توهم. reliez-les à la définition correspondante به معنای مربوطه متصلش کنید. پس A perte d'importance از دست دادن اهمیت، ایده فوس تفکر اشتباه، changement rapide et négatif تغییر سریع و منفی. perte d'importance که گفته بودیم یکی از معنای دکلن یا کاهش همین توهی بودنه، از بین رفتن معنا یا ارزش چیزی. پس این میشه چی؟ لدکلن. ایده فوس یک فکر اشتباه یا یک فکری که غلط باشه میشه چی؟ توهم. changement rapide et négatif تغییرات سریع و منفی میشه la crise بحران. Numéro 3. À quel domaine ces mots se rapportent-ils? این کلمات مربوط به کدوم رشته ها میشه؟ Les sciences humaines علوم انسانی، la politique سیاست، les grandes religions et les grandes idéologies ادیان بزرگ و ایدئولوژی های بزرگ. پس le déclin میشه مربوط به les grandes religions et les grandes idéologies. بعد داشتید illusion مربوط میشه به sciences humaines و la crise la politique. Numéro 4. Les produits biologiques ont de plus en plus de succès. محصولات les produits میشه محصولات biologique organique ont de plus en plus de succès. succès یعنی موفقیت یا محبوب تر. خب پس اینجا میگه محصولات ارگانیک بیشتر و بیشتر محبوبیت پیدا میکنن. un journaliste یک خبرنگار vous demande از شما میپرسه d'expliquer pourquoi از شما میخواد یا از شما میپرسه که توضیح بدید برای چی. à deux دو نفری faites la liste des domaines où les consommateurs se sentent déçus. دو نفری لیستی درست کنید درباره رشته هایی که
مصرف کننده ها احساس ناامیدی میکنند توشون. l'agriculture industrielle کشاورزی صنعتی، engrais کود، insecticide حشره کش، l'élevage intensif پرورش فشرده، des poules مرغ ها، des moutons گوسفندها و غیره. Numéro 2. Préparez les questions du journaliste et vos explications. Jouez la scène. سوالات خبرنگار رو آماده کنید یعنی سوالات خبرنگار و توضیحات خودتون رو آماده کنید، صحنه رو بازی کنید. Pourquoi les produits biologiques sont-ils devenus populaires؟ برای چی یا چرا محصولات ارگانیک محبوب شدن؟ C'est en raison de la crise به خاطر بحرانه که بعد اینو باید که توضیح بدید. این قسمت برای بخش مکالمتون خیلی مهمه. شما باید که این سوالات رو بردارید، مثلا بخش اگریکولتور اندوستریال بردارید و دربارش بنویسید و سعی کنید که توضیح بدید شفاهی. Numéro 5. Monsieur Senez est un jeune retraité de 52 ans. آقای سنز یک جوان بازنشسته 52 سال است. خب یعنی زودتر از سن بازنشستگی که یک شخص بازنشسته میشه جوان بازنشسته، نه که مثلا حتما جوان باشه. پس یک جوان بازنشسته 52 سال است. Son entreprise lui a demandé de partir en retraite anticipée. شرکت او ازش خواسته که زودتر بازنشسته بشه. Il se sent inutile et isolé. او احساس بیفایدگی یا بیفایده بودن او احساس میکنه که بیفایده است و در انزواست. Il s'en plaint à un ami qui lui conseille d'aller en parler dans un café de philosophie. Se plaindre که دوباره فعل قفلشی هستش به معنی شکایت کردن یا گلایه کردن. اینجا به معنی گلایه کردنه. او به یکی از دوستاش گلایه میکنه که بهش کنسیه یعنی توصیه کردن یا نصیحت کردن، که بهش توصیه میکنه بره در یکی از در یک قهوه‌خانه فلسفی درباره‌اش صحبت کنه. Imaginez leur conversation. مکالمه اونها رو تصور کنید. Monsieur Senez. آقای سنز میگه ça ne va pas du tout. اصلاً خوب نیست یا اصلاً حالم خوب نیست. حالا بستگی داره که در چه شرایطی این ça ne va pas du tout رو بگید. یا برای شرایطی که پیش آمده میگید ça ne va pas، یا وقتی که به حال خودتون برمیگرده میگید ça ne va pas du tout, je me sens très mal. یا je me sens isolé. Numéro 6. Vous allez assister à un débat philosophique dans un café. شما در یک مناظره فلسفی در یک قهوه‌خانه حضور پیدا میکنید. Vous allez assister یعنی حضور پیدا کردن یا شرکت کردن هم میشه. Choisissez ensemble un thème de discussion. با هم یه موضوع بحث رو انتخاب کنید. Le rôle du travail نقش کار، le rôle des jeunes retraités نقش جوانان بازنشسته dans la société le rôle des jeunes retraités dans la société نقش جوانان بازنشسته در جامعه. Mettez en commun vos idées puis imaginez la discussion. ایده‌های خودتون رو با هم جمع کنید و بحث رو تصور کنید. Numéro 2. Faites un compte rendu écrit du débat. یک گزارش مکتوب از بحث بنویسید.
درس دهمتون بالاخره تموم شد. میریم سراغ درس 11 توی ویدیو بعدی. پس تا درس بعدی، ویدیو بعدی، خدا نگهدار.